شبی که امام حسین سلام الله علیه متولد شد، 5 خطاب از ذات مقدس حق صادر شد. خطاب اول به مسئولین و مأمورین بهشتی که بهش را زینت کنید، حسین آمده. فضائل علی ابن ابی طالب، اگه همه برگ درختان ورق گردد، خود درختان قلم گردن، دریاها مرکب، جن حسابگر، انسان نویسنده شود، فضائل علی ابن ابی طالب را نمیتوانند بنویسند. صلی الله علیه. مال 14 معصوم است و بس. اللهم صل علی، فقط بر پیغمبر و آل پیغمبر و بس. الا یه گروه را پیغمبر اضافه میکنن، از خودشون میدانن، اونم گریه کن امام حسین. علی و صلی الله علی الباکین علی الحسین. احیا امر به اینه که بیدیم زیارت امام حسین علیه السلام، زیارت اهل بیت علیه السلام، زیارت امامزادگان جلیل القدر. اینا احیاء ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. علمی که آخرش بندگی بیاره ارزش داره، علمی که آخرش خداشناسی و اطاعت بیاره ارزش داره. لذا زرنگا کسانی هستن که اگر طب میخونه از راه طب خداشناس میشه، از راه مطالعه جامعه و طبیعت معرفتش به خدا بیشتر میشه. اقتدا کن، یعنی حکم خدا تو زندگیت حرف اول و آخر رو بزن. هرچی خدا می بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، الصلاة والسلام على أشرف بريته وأفضل رسله حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد. صلى الله عليه وعلى اهل بيته المعصومين الهداة المهديين ولعنة الله على اعدائهم اجمعين الى يوم الدين وابواب الايمان وامناء الرحمن. هدیه پیشگاه مقدس امام زمان ارواح نافداه و برای تعجیل در ظهور و فرج اون حضرت و اینکه ان شاء الله هرچه زودتر چشمهای ناقابل ما به جمال اون حضرت روشن و منور گردند، صلوات بلند اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لعن عذابهم. در ادامه بحث زیارت جامعه به این فراز میرسیم که شما اهل بیت امناء الرحمن هستید و ابواب الایمان هستید. در ایمان شما اهل بیت هستید. اگر کسی بخواد وارد محدوده ایمان بشود، وارد میدان بندگی خدا و دینداری بشه، باید از طریق شما اهل بیت علیهم السلام به بندگی خدا برسه. ابواب الایمان، در خانه ایمان شما اهل بیتید. حالا درباره این بیشتر صحبت میکنم، ولی قبل از اینکه با این ابواب ایمان آشنا بشیم باید خود ایمان رو بشناسیم. چون اگر کسی دین رو نشناسه و فواید و ارزش دین رو ندونه، قطعا علاقه ای به ورود به میدان ایمان پیدا نمیکنه تا اینکه بیایم برای او بگیم درهای خانه ایمان کیان. اول باید آثار و برکات ایمان رو انسان بهش توجه پیدا کنه.
که پیامبر خدا فرمودن الایمان و عقد بالقلب و نطق باللسان و عمل بالارکان. ایمان یک پیمان قلبیه و یک نطقی هست، یک سخنی هست، شهادتینی هست که به زبان گفته می شود و از همه مهمتر عمل بالارکان. این ستا با همه، اعتقاد قلبی، اقرار زبانی و در عمل پایبند بودن، که از همه سخت‌تر هم همینه، از همه سخت‌تر همینه. گاهی انسان پیمان قلبی میبنده با خدا، بر بندگی خدا قرار میگذاره بنده خدا باشه، به زبان هم اعتراف کردن یه شهادته، اینه، بیشتر از این که نیست. اما در عمل پایبند بودن واقعا کار مشکلیه، باید از خدا و اهل بیت انسان استمداد کنه بتونه تو میدان عمل پیروز بشه. به تعبیر قرآن فرماید الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا. کسایی که میگن خدا، بعد پاش وای میسن، اونا کسانی هستن که ملائکه براشون بشارت میارن. ایستادن پای کلمه الله مهمه. گفتن الله به زبان خیلی ساده است، ایستادن پای اون باور کار مشکلیه و هر کسی از عهدش بیرون نمیاد. یحیی یکی از اصحاب آقا امام سجاد علیه السلام، امام سجاد زین العابدین علیه السلام در دوران پرخفقان زندگی میکرد. دوران امام سجاد علیه السلام از جهاتی کم نظیر یا بی نظیر بوده، که به هر حال اوج حکومت اموی ها بود و هر کجا شیعه ای پیدا میکردن میکشتن، شکنجه میکردن، زندان میبردن. در این دوران یکی از اصحاب خوب آقا امام سجاد علیه السلام شخصی است به نام یحیی ابن ام طویل، که حجاج به او دست پیدا کرد، او رو احضار کرد، گفت شنیدم محبت مولا علی علیه السلام رو به دل داری و دم از محبت او هم میزنی. گفت بله همینطوره. گفت تو همین جا، تو همین مجلس، یا علی رو لعن کن یا شکنجت میکنم، یه شکنجه عجیب. گفت به خدا قسم هیچگاه اول مؤمن عالم علی رو من لعن نمی کنم و از علی علیه السلام براءت نمی جویم. گفت میدونی که من با کسی شوخی ندارم، اگر لعن نکنی همین الان میگم جلاد بیاد حسابتو برسون. گفت یه جان بیشتر ندارم، هر کاری میخوای بکنی بکن. جلاد رو صدا زد، گفت بیا دست راستش رو از کتف قطع کن. دست راستش رو بریدن، خون جاری بود. گفت خب حالا بگو ببینم دست از ایمانت به امیرالمؤمنین برمیداری؟ گفت نه به خدا قسم، تا جان در بدن دارم دم از امیرالمؤمنین میزنم. این یکیشونه ها، از اینا تو تاریخ شیعه کم نیست، از این ستاره های درخشان در تاریخ محبان اهل بیت و شیعیان امیرالمؤمنین یکی و دوتا نیستن. دست چپ او رو برید، باز هم همینطور. پاهای او رو هم قطع کرد و در خون خودش غلطید و شهید شد. اما آخر کار، آخرین جملهش یا علی بود و استمداد از امیرالمؤمنین علیه السلام. الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. این خیلی مهمه. پای حق ایستادن، پای اعتقاد صحیح استقامت داشتن بسیار بسیار مهمه. حالا ریشه لغوی ایمان میگن از امنه، از امانه. یعنی چی؟ یعنی کسی که وارد محدوده ایمان میشه دیگه در آسایش قرار میگیره، در یک امنیت قرار میگیره. یعنی چی؟ یعنی آدم مؤمن هیچ وقت گرفتار اضطراب، استرس، ترس، نگرانی، ناراحتی نمیشه. اگر من گرفتار استرس میشم، گرفتار اضطراب هستم، معلوم میشه که ایمانم هنوز به کمال نرسیده. و الا اگر کسی مؤمن شد به تمام معنا، مؤمن از امن، از آسایش، یعنی تو یک آسایشی قرار میگیره، چون همه حوادث این عالم رو تقدیر خدا میدونه. مؤمن که اعتقادی به شانس نداره. اعتقاد یک مؤمن اینه تمام حوادثی که اتفاق میفته اینها تقدیر الهی است، اینها آزمایش خداست.
ولذا در تمام حوادث و بلاها در کمال آرامش است، در کمال امنیت است. اصلا نام خدا هم مؤمنه، یکی از اسمای خدا مؤمنه، یعنی ایمنی بخش. الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. این متن قرآنه، این نص آیه کریمه قرآنه که اولیاء خدا، اگر کسی با خدا دوست شد، اگر کسی وارد میدان بندگی و ولایت الهی شد، الا ان اولیاء الله، کسی که فهمید سرپرستش خداست، کسی که باور کرد تحت نظارت اوست، لا خوف علیهم ولا هم یحزنون، هیچ وقت حراسی نداره، هیچ وقت گرفتار حزن و اندوه نمیشه. بله گاهی حزن الهی است، در راه کمال و سعادت اون ارزشمنده، اما برای امور دنیاش هیچ وقت گرفتار حزن و اندوه نمیشه، چون میدونه دست تدبیر حاکمی، قدرتمند، حکیم، مهربان بر سر اوست. آدم مؤمن خودش رو زیر چتر رحمت خدا احساس میکنه، پس از چی بترسه؟ از چه چیزی نگران باشه؟ یه نمونش رو از تاریخ براتون بگم. محمد ابن عبدالله اسکندری از اصحاب امام صادق علیه السلام میگه یه شبی، پاسی از شب گذشته بود، دیر وقت بود، منصور دوانیقی منو خواست. میگه من خیلی ترسیدم، گفتم لابد به منصور خبر دادن که من از شیعیان امام صادق علیه السلام هستم و میخواد من رو شبانه سر به نیست کنه. میگه زیر لباس هام کفن پوشیدم، وصیتم رو هم کردم، به زن و بچه‌م هم گفتم این سفری که الان دارم میرم معلوم نیست برگردم از پیش منصور. میگه حرکت کردم، همراه با مأمورین رفتم پیش منصور، نگاه کردم دیدم نه، اوضاعی نیست که من فکر میکردم. خود منصور هم به من گفت ترسیدی؟ گفتم بله. گفت نه ترس، من با تو کاری ندارم، من میدونم که تو از شیعیان امام صادق هستی، اما امشب با تو کاری ندارم، تو رو آوردم شاهد کشته شدن حجت خدا به کسی باشی که تو اعتقاد به امامتش داری. میخوام امشب امام صادق رو همینجا مقابل چشم تو بکشم تا تو بری به شیعیان بگی و قدرت من رو برای اونها بازگو کنی که من با کسی به هر حال تعارف ندارم، هر کسی با حکومت من مخالف باشه حتی امام صادق او رو سر به نیست میکنه. این محمد ابن عبدالله که از خوبان اصحاب اهل بیت بوده میگه من خیلی بیشتر دلم سوخت، گفتم ای کاش منصور قصد جان من را میکرد نه قصد جان امامم رو. شیعه واقعی باید اینجوری باشه دیگه. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود لا یصل عبد الى حقیقت الایمان، هیچ بنده ای به حقیقت ایمان نمیرسد مگر آن که من رسول الله رو بیش از خودش دوست داشته باشه و بچه های معصوم مرا بیش از بچه های خودش دوست داشته باشه. الان میخوای ببینی چقدر شیعه ای، چقدر به اهل بیت نزدیک هستی، ببین چقدر امام زمان رو دوست داشتی، دوست داری. اگر او رو بیش از خودمون دوست داریم، بچه های او رو بیش از بچه های خودمون دوست داریم و حاضریم جانمون رو، فرزندانمون رو، هستی و دارایی خودمون رو فدا کنیم برای امام زمان، اون وقت به تعبیر پیغمبر به حقیقت ایمان رسیده ایم. میگه من استاده بودم، رفتن دستور داد گفت برید امام صادق علیه السلام رو بیارید. رفتن مأموران امام صادق رو آوردن، همین که از در وارد شد حضرت، دیدم وضع عجیبی، حضرت رو بدون عبا، بدون عمامه، با یه وضع عجیبی که جریان رو شنیدید، حضرت مشغول عبادت بودن، بر سجاده عبادت مشغول دعا بودن که آقا رو آوردن سجاده از زیر پای امام صادق علیه السلام کشیدن و جسارت ها زیاد کردن به امام صادق. میگه همین که وارد شدن حضرت، دیدم لبهای مبارک حضرت داره حرکت میکنه. میگه نفهمیدم چه شد، اما دیدم منصور یه وقت از جای خودش پرید، آمد محضر امام صادق علیه السلام، ادب کرد به امام صادق و بعد با احترام امام صادق رو جای خودش نشوند و خودش مانند یه عبد ذلیلی که در برابر ارباب و مولای خودش قرار میگیره اون پایین نشست. بعد به امام صادق علیه السلام گفت آقا این وقت شب چه عجب شما تشریف آوردید. امام صادق فرمود من نیامدم، تو مرا به اجبار آوردی، مأموران تو مرا آوردن.
گفت آقا اشتباهی پیش اومده، خطایی کردم، شما به بزرگواری خودتون ببخشید. اگر کاری داشته باشید من براتون انجام بدم، هر امری هست بگید من امتثال کنم. امام صادق فرمودن من فقط یه تقاضا از تو دارم. گفت بفرمایید. حضرت فرمود دیگه این وقت شب دنبال من نفرست، زن و بچه من در حراس قرار میترسن، این وقت شب با من کاری نداشته باش. گفت آقا چشم، اشتباه شد، دیگه تکرار نمیشه. بعد امام صادق بلند شدن میگه دیدم منصور بدرقه کرد و رفت. این محمد ابن عبدالله میگه من در تعجب بودم، عجیب، به قصد کشتن امام صادق علیه السلام امام صادق رو احضار کرده، اما ادب کرد به امام صادق. میگه امام صادق که تشریف بردن دیدم منصور اومد زانوهای خودش رو بلند کرد، سرش رو گذاشت بین زانوهاش و مدتی رفت توی فکر. بعد از مدتی که سر بلند کرد به او گفتم که منصور چی شد؟ تو که قصد کشتن او رو داشتی اما دیدم این همه به او احترام کردی. گفت نگو، دست رو دلم نگذار، نمیدونی امشب چه بلایی داشت بر من نازل میشد. گفتم چه شد؟ گفت همین که امام صادق علیه السلام وارد شدن یه وقت احساس کردم قصر من، این کاخ من مثل یک کشتی هست که در طوفان قرار گرفته، داره این طرف و اون طرف میره، و صدایی رو شنیدم که هاتفی به من گفت که اگر کمترین آسیبی به امام صادق برسانی، یه مؤثر امام صادق کم بشه، تو و قصرت رو در همین لحظه نابود میکن. میگه من خیلی خوشحال شدم محمد ابن عبدالله که به هر حال جان امامم محفوظ موند. میگه فردای اون روز صبح زود خودم رو رسوندم به امام صادق علیه السلام. حضرت نشسته بودن در بین بعضی از شاگردانشون صحبت میکردن، تا نگاهش به من افتاد امام صادق تبسم کرد، فرمودن محمد ابن عبدالله دیشب خیلی ترسیدی. گفتم بله ابن رسول الله، من پیش خودم فکر میکردم دیگه کار تمامه، شما رو شهید میکنن و به هر حال منصور شما رو از بین میبرن، اما آقا چه کار کردید شما؟ حضرت فرمودن ذکر خدا. گفتم همین که وارد قصر شدم با خدای متعال سخن گفتم و ذکر گفتم. گفتم آقا میشه این ذکرها و اون دعا رو به من تعلیم کنید؟ فرمودن بله، دعایی هست چند خط تو کتابها هم آمده. امام صادق علیه السلام به محمد تعلیم کردن، فرمودن با پناه بردن به خدا زیر چتر رحمت او، زیر سایه رحمتش قرار گرفتم. مؤمن این گونه است، در سخت ترین حالات هیچگاه خوف و اضطرابی به او راه پیدا نمی کنه، چون می دونه قدرتی که مافوق اون قدرتی نیست، بالای سر او هست و همه امور رو او داره تدبیر می کنه، ولذا همیشه در آسایش. الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون. حالا این ایمان فرقش با اسلام چیه که این همه فضائل برای ایمان است نه برای اسلام؟ اسلام فضیلته، اما فضیلت حقیقی مال ایمانه. ایمان و اسلام خیلی با هم تفاوت دارن. یه حدیثی هست از وجود نازنین امام صادق علیه السلام به جابر جعفی فرمودن. جابر جعفی از اون اصحاب خوب اهل بیته، ایشون برای امام صادق علیه السلام مانند سلمان بوده برای مولا علی، خیلی مقامش به اهل بیت نزدیکه، و روایاتی رو امام صادق برای جابر بیان می‌کردند که برای هر کسی بیان نمی‌کردند. شخصیت بسیار بزرگواریه، صاحب کرامت بوده است به خاطر امام صادق، به خاطر نزدیک بودن به اهل بیت صاحب کرامت شده بوده. ایشون در کوفه زندگی می‌کرد، یه رفیق کوفی داشت که خیلی دوست داشت بره مدینه، هر وقت جابر رو می‌دید میگفت دوست دارم برم مدینه دیدن امام صادق علیه السلام، ولی امکاناتشو ندارم، نمیتونم سفر برم، مشکلاتی دارم تو کوفه. چند بار به جابر گفت، یه بار جابر دستشو گرفت گفت خیلی دوست داری امام صادقو ببینی؟ گفت بله. گفت خب بیا با هم بریم. رفتن از شهر کوفه یه مقدار دور شدن، گفت حالا چشماتو ببند. چشمشو بست، گفت حالا چشمتو باز کن. چند قدم رفتن چشمشو باز کرد، گفت اینجا کجاست؟ گفت عجب، اینجا که محله بنی هاشمه و اینجا مدینه است، خوابم بیدارم. گفت نه بیداری، اینم خونه امام صادق علیه السلامه، برو خونه امام صادق. تیل عرض روایت داریم، اولین چیزی هست که خدا به بندگان خوبش میده، اولین هدیه است، یعنی برای اولیاء خدا چیز پیش پا افتاده ایه که زمین زیر پای اونها میچرخه و در یک چشم به هم زدنی به مقصد میرسن.
این جابر از اینا بوده. این رفیق کوفیش میگه که من در تعجب بودم. جابر گفت که برو خونه امام صادق، من یه کاری دارم مدینه، میرم انجام میدم، زود میام پیش تو و محضر امام صادق. رفت جابر. این مرد کوفی میگه من با خودم تو فکر بودم که مبادا خواب باشم، مبادا جادوگری است، چیزی سحر در چشم من تصرف کرده. میگه گفتم یک میخی، چوبی، چیزی پیدا کنم به دیوار بکوبم که اگر سال بعد و سالهای بعد آمدم حج و رفتم مکه و آمدم مدینه، نگاه کنم ببینم اگر این علامت باشه، اون وقت یقین کنم که جابر من رو واقعا آورده مدینه. میگه داشتم میگشتم، سنگشو پیدا کردم، دنبال میخی، دنبال علامتی بودم که بکوبم، طول کشید. یه وقت دیدم جابر برگشت، دست گذاشت رو شانه من، گفت رفیق هنوز یه میخ پیدا نکردی به دیوار بکوبی که علامت باشه، برای اینکه یقین پیدا کنی که من تو رو در واقع آوردم. گفتم نمیخوام دیگه، نیازی نیست، میخواستم علامت بگذارم، ولی دیگه تو از دل منم خبر دادی، ببخشید، نه اینطور نیست، بریم محضر امام صادق. میگه رفتیم، دقایقی محضر حضرت بودیم، بهره‌مند شدیم از وجود حضرت، بعد برگشتیم. همونطوری که رفته بودیم جابر گفت حرکت کن، چشمت رو ببند و باز کن. باز کردم، دیدم در کوفه و در محله خودم هستم. یه همچین شخصیتیه جابر جعفی. روایتی رو امام صادق علیه السلام به این جابر بیان می‌فرماید. می‌فرماید یا اخا جعف، ان الایمان افضل من الاسلام. ایمان افضل است، برتر است از اسلام. اسلام چی؟ انسان میگه اشهد ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله، اللهم صل على محمد. ایمان برتر است از اسلام. بعد فرمودن و ان الیقین افضل من الایمان. اما یه مرتبه بالاتر از یقین هم داریم، که اون مرتبه بالاتر از ایمان هم داریم که یقینه، یعنی اون باورها برای انسان نهادینه بشه، به مقام یقین برسه. بعد فرمودن خدای متعال هیچ موهبتی به هیچ بنده مؤمنی عطا نکرده است برتر و بالاتر از یقین به خدای متعال، که این خیلی مقام بلندی است. مقام یقین که انسان شک و تردید در این باورها نداشته باشه. البته این یه اسلامه که قبل از ایمانه، مرتبش پایین تر از ایمانه. یه اسلام دیگری هم ما داریم که بالاتر از ایمانه. دعای زیارت قبور رو قطعا خوندید، اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات. بعدش چی میگیم؟ والمسلمین والمسلمات. بعضیا گمان میکنن که وقتی ما میگیم اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، یعنی برای شیعیان امیرالمؤمنین، اونایی که از دنیا رفتن، خدایا اونها رو مشمول رحمت خودت قرار بده. بعد میگیم والمسلمین والمسلمات، یعنی اونایی که سنی هستن، اونایی که مخالفین هستن، در حالی که مقصود این نیست. والمسلمین والمسلمات یعنی اونهایی که به درجه تسلیم رسیدن. یه اسلام داریم قبل از ایمان که اون رتبهش پایین تره، یه اسلام دیگری هم هست بعد از ایمانه، بالاتره، و معنای اون تسلیم بودن در برابر حقه، که حقیقت ایمان همین تسلیمه. امیر مؤمنان علی علیه السلام می فرماید الدین شجرتون اصلها تسلیم و رضا. دین مثل یه درخته، اصلش، ریشش تسلیم و رضایته. این که انسان تسلیم خدا باشه، این حقیقت بندگیه، این حقیقت ایمانه، که انسان در هر حال راضی به رضای خدا باشه، صحت و سلامتی راضی باشه، بیماری و فقر راضی باشه، در ناز و نعمت راضی باشه، اون وقتی هم که بلا و مصیبت راضی باشه. این دیگه بالاترین درجه ایمانه، که در واقع همون تسلیمه، این اسلام حقیقیه، این محض تسلیم. جابر ابن عبدالله انصاری پیر مردی شده بود، آمد محضر آقا امام سجاد علیه السلام. حضرت فرمودن عمو جان حالت چطوره، کیفه است؟ به گفت یا ابن رسول الله، بر اثر تعالیم شما اهل بیت و جد بزرگوارتون پیامبر اکرم، به حمد الله به جایی رسیدم که مرگ رو بیشتر از زندگی دوست دارم. میشه انسان به اینجا برسه که مرگ رو بیشتر از زندگی دوست داشته باشه؟ چرا؟ چون مرگ لقاء الله،
چون انسان به وسیله مرگ یه قدرت بیشتری پیدا میکنه، به یک عالم وسیع تری انتقال پیدا میکنه. مرگ یه پله که ما رو از این دنیایی که به هر حال ویژگی های خاص خودشو داره، پایین پست، به یک عالم بالاتری منتقل میکنه. مرگ این چنینه. گفت آقا مرگ رو بیشتر دوست دارم از زندگی، بیماری رو بیشتر دوست دارم از صحت و سلامت، چون در بیماری خدا اجر و پاداش مزد به من میده، و فقر رو در راه خدا بیشتر دوست دارم. شروع کرد از این دست صحبت ها گفتن. بعد امام سجاد علیه السلام فرمودن اما ما اهل بیت اینطور نیستیم. گفت عجب، پس شما چطور هستید؟ من فکر میکردم این باوری که من دارم برگرفته از معارف شما اهل بیته. یبن رسول الله شما چی جوری زندگی میکنید؟ امام سجاد فرمودن ما راضی به رضای خدایی، هرچی خدا بپسنده. خدا سلامتی بپسنده راضی هستیم، خدا بیماری بپسنده به اون راضی هستیم، نه اینکه ما در برابر اختیار خدا و رضای خدا ما چیزی رو تعیین بکنیم. یکی درد و یکی درمان پسندد، یکی وصل و یکی هجران پسندد. من از درمان و درد و وصل و هجران پسندم آنچه را جانان پسندد. این تسلیم واقعی که تو زندگی اهل بیت سراسر زندگیشون، وقتی شما تاریخشون رو بررسی میکنید میبینید تسلیم محض خدای متعال بودن. جمله امام حسین علیه السلام خیلی معروفه که فرمودن خدای متعال لباسی به نام شهادت به قامت من دوخته و من دوست دارم از اون جایی که خدا میپسندد و خدا دوست داره و خدا راضی است، من اون لباس رو به تن کنم. سید الشهدا مجبور نبود به کربلا، سید الشهدا مجبور به شهادت نبود و مجبور نبود زن و بچه رو همراه خودش ببره. بردن اهل حرم دستور بود و سر غیب، ورنه این بی حرمتی ها کی روا دارد. حسین آیا نمیدونست امام حسین علیه السلام که چه مصائبی بر سر زن و بچه او خواهد آمد؟ همه اینا رو میدونست، اما با اختیار اونها رو پذیرفت، تسلیم محض خدای متعال بود. آخرین جمله سید الشهدا در گودال قتلگاه، اینا رو به عنوان مصیبت ما شنیدیم، ولی خدا میدونه یک دنیا معرفته، یک دنیا درس زندگی است. خیلی از حرفایی که تو مقتل نوشتن، تو کربلا نقل کردن از زبان امام حسین و اصحاب امام حسین و اهل بیت حضرت، وقتی اینها رو با نگاه دقت ببینیم میبینیم اینا درسای زندگیه. آخرین جمله امام حسین همه شنیدید، الهی رضان به رضاک، خدایا من راضی به رضای تو هستم. تسلیمن لامرک، لا معبود از سواک، یا غیاث المستغیثین. این جملات سید و شهد است. آخرین حرفایی که از امام حسین علیه السلام شنید، تسلیم محض بودن، یعنی اینکه با اینکه میدونه فرزندش رو روی دست بگیره به مردم نشان بده تیرش میزنن، اما میداند خدای متعال دوست داره در اوج بلا ببینه حسین رو. فرزندش رو روی دست گرفت، آورد مقابل مردم. یا قوم ان لم ترحمونی فرحموا هذا الرضیع اما ترونه کیف یتلظى عطشا. مردم اگر به من رحم نمی کنید، اگر با من سر جنگ دارید، این طفل شیرخواره که گناهی نداره. معمولا رسم بچه رو که میخوان از شیر بگیرن، گاهی عسل به کام او میگذارن، اما دلها به سوزد برای شش ماهه ابی عبدالله الحسین، چگونه او رو از شیر گرفتن با تیر سه شعبه. این وقت قوقایی افتاد در بین مردم، یک کسی میگفت آب بدیم، یکی میگفت نه آب ندیم، کوچک و بزرگ این اهل بیت باید کشته بشن. یه وقت عمر سعد رو کرد به حرمله، حرمله اقطع نزاع القوم، سر و صداها رو خاموش کن. گفت چه کار کنم، پدر را نشانه بگیرم یا پسر رو؟ یعنی اون لحظه هم میتونست تیر به امام حسین بزنه، اما گفت نه، تیر به حسین نزن، تیر به علی اصغر بزن که دل ابی عبدالله بیشتر بسوزه. فرماه حرملا بسهم فذبحه من الورید الى الورید و من الاذن الى الاذن. رفقا تیر معمولا سوراخ میکنه بدن رو، اما یک جا تو کربلا تیر کار شمشیر کرد،
همه ارباب مقاتل نوشتن ای تیر وقتی به گلوی نازک علی اصغر رسید گوش تا گوش علی رو پاره کرد فذبحه من الورید الى الورید و من الاذن الى الاذن غم مخور ای کودک همراز من غم مخور ای آخرین سرباز من غم مخور ای کودک نیکوشم من خودم تیر از گلویت میکشم برگشت ابی عبدالله طرف خیمه ها شهدا رو حسین روی دست میگرفت میآورد کنار خیبه دارالحرب اونجا میگذاشت اما تنها یک شهیده که حسین زیر عبا گرفته اونم قنداقه علی اصغر اونم نازنین علی اصغر باب الحوائج الالله چرا حسین قنداقه رو روی دست نگرفت چون این زن و بچه طاقت ندارن گلوی بریده شده علی رو ببینن نوشتن سکینه جلو آمد بابا جان صدایی از برادرم علی اصغر نمیشنوم آیا علی اصغر رو سیراب کردن چه کنه ابی عبدالله چه جواب دخترش سکینه رو بده گوشه عبا رو کنار زد فرمود بنیه هاکی اخاکی مذبوحا دخترم ببین با علی اصغر چه کرده ام علی لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون اللهم إنا نسألك وندعوك ونتقرب إليك باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم يا الله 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 يا حميد بحق محمد یا عالی به حق علی یا فاطر به حق فاطمه یا محسن به حق الحسن یا ذا الاحسان به حق الحسین خدایا به باب الحوائج علی اصغر امام حسین علیه السلام از بقیه غیبت امام زمان صرف نظر بفرما بقیه غیبت اون حضرت رو بر ما بیچارگان ببخش خدایا چشمهای ما به جمالش روشن و منور بگرد دنیا و آخرت خدای ما را از اهل بیت جدا مگردان در دنیا زیارت اهل بیت در آخرت شفاعت اهل بیت قسمت و روزی ما بگردان خدایا همه ما را عاقبت به خیر بگردان گذشتگان ما غریق دریای رحمتت بفرما اعمال ما به شایستگی از لطف و کرمت بپذیر إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات رحم الله من قرأ الفاتحة يا حسين يا حسين